هدف از اعلان همین هدف را برای شنونده های ما ارزیابی کنید. چون که اساسدارای صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان هدف چهارم را یکی از هدف‌های اساسی ترین برای جمهوری تاجیکستان اعلان نمودند. در این موضوع فکر میکنم که همین صاحبکارانی که ما همکاری داریم، заводهای استحصال کننده که حضور ما همکاری داریم، اگر با این روند فکر کرده برویم، باید که هر یک صاحبکار، هر یک завод استحصال کننده میتواند که بین هر یک завод، بین هر یک کارخانه‌ای که ما داریم کوشش کنیم که محصولات‌هایی که از خارج کشور وارد می‌شود از خود заводهای خود همین شهر دوشنبه جمهوری تاجیکستان اگر دسترس کنیم و پیشنهاد کنیم، برای هدف چهارم این یکی از مرحله‌های مهم به حساب می‌رود. برای آنکه چنانکه که ما بسیار دیگر دولت‌ها اگر از تجربه‌های دیگر دولت‌ها شناسایی پیدا کردیم و شناس شده بودیم که دیگر دولت‌ها همین روند با سرمشق خود کردن تا این تا حال این روند خودی استحصالات خود را پیش برده ایستادند. و در اینجا من خواهد کردنیم، پیشنهاد کردنیم با صاحبکاران که در حالتی که اگر فکرهایی که حاضر پیشنهاد می شود، فکرهایی که پیشنهاد میکنند، اگر در این حالت ما هر یک заводهای استحصال کننده، مثلا ما امروز با شرکتی اکیای اتوبوس براری جمهوری شهر دوشنبه واخوری داشتیم. من یکمی روز بود که ما همین کار آغاز کردیم که در مصلحت با رهبریت بودیم و گفتشونی گذراندیم که ما کوشش میکنیم که در آینده چیزی که محصولاتایی که تیار از خود جمهوری استحصال می شود، ما از خود بین заводهای خود خریداری کرده با اشیاء خام همین заводهای خود را تامین نماییم که این برای پیشروی استحصالات ما خیلی یک تکانی خوب می شود که ما برای یک محصولات در دوام 2 روز 3 روز استحصال کردن ضرورت پیدا شود، ما با دیگر تکیه با دیگر دولت‌ها نمیکنیم، از خود تکیه با همون заводهای استحصال کننده خود میکنیم و این محصولات رو ما میتونیم که در دوام 2-3 روز، نه اینکه در دوام 3 ماه، در دوام 1 ماه تا 45 روز که ما از خارج کشور وارد کرده میشود ما وارد کنیم. و این خاطر این پیشنهاد فکر میکنم صاحبکاران اگر فکرهای ما را قبول کنند و میخواهم که در آینده این در سالهای نزدیک این یک برای استحصال کنندگان وطنی یک سرمشق خوب می شود و برای استحصالات جمهوری خیلی یک منفعت خوب به دست آورده می شود.